حالا به این فکر کردی که اگه یه ماشین آتیش بگیره باید چی کار کنی؟ یکی از بدترین اتفاقات برای یه اتومبیل آتیش گرفتنه. تو دنیای وسایل نقلیه اتفاقات بد زیادی رخ میده، اما یکی از کابوس‌های هر راننده آتیش سوزی ماشینشه. منظورم آتیش سوزی سینمایی نیست که در حالی که شعله‌های آتیش پشت سرت باشن به سمت دوربین لبخند بزنی. همین اواخر تو ایران شنیدیم که نمونه‌های اولیه شاهین موقع رانندگی دچار آتیش سوزی شدن یا چند نمونه ولوو تو شهرهای مختلف آتیش گرفتن. قبلا هم با چشمای خودم تو تهران 3 نمونه سانتافه رو در حال سوختن دیدم. یه دهه پیش زانتیا به آتیش گرفتن مشهور بود و یا یه سری پژوهای 405 ایران خودرو به خاطر ضعف طراحی سیستم سوختشون. تو این ویدیو میخوایم اول بریم از نظر تاریخی چند تا از برندهایی که به خاطر آتیش سوزی ماشیناشون تو سایت اومدن و بدنام شدن رو معرفی کنم و بعد بهتون بگم اصلا این قضیه چرا رخ میده و اینکه چطوری از آتیش سوزی ماشین دور بمونیم. لطفاً با بوف دانا همراه باش. لایک و سابم فراموش نشه. بر اساس داده‌های منتشر شده مرکز ملی آتش‌نشانی ایالات متحده، با اینکه میزان آتش‌سوزی خودرو نسبت به گذشته کاهش داشته، اما تقریباً هر ساعت 24 خودرو تو آمریکا آتیش میگیرن. اگه بخوایم آمار سرتاسر دنیا رو در نظر بگیریم، عددش خیلی بیشتر هم میشه. با اینکه من نهایت سعی خودمو میکنم که اطلاعات درست باشه، لینک‌های تحقیقمو تو قسمت توضیحات ویدیو میذارم که خودت هم بتونی چک کنی. پونتیاک فیرو تو لیست همه سایت‌ها جا داره. یه ایده احمقانه برای جابجایی موتوری که در اصل برای یه ماشین قدیمی‌تر بود و بعد نصب دست سیم درست بالای موتور که امکان اشتعال رو میداد. حالا برای تکمیل ماجرا، تغییر تو کارتل روغن از طرف کمپانی بود تا باعث بشه در حالی که سطح روغن فول دیده میشه، در اصل 1 لیتر کمتر داشته باشه و با تبخیر روغن سطح روغن پایین‌تر هم بره و باعث افزایش حرارت موتور بشه. این خودرو سال 1983 معرفی شد و اونقدر دست مردم آتیش گرفت که سال 1988 تولیدش متوقف شد. فورد پینتو هم بین آمریکایی‌ها زبان زده. این مدل تو دهه 70 معرفی شد. ضعف طراحی سیستم سوختش باعث شد که حتی تو تصادفات با سرعت پایین مثل زیر 30 مایل در ساعت هم دچار آتش سوزی بشه. شکایاتکار رو به جایی رسوند که تو دادگاه از اصطلاح شبه جرم برای کار فورد استفاده شد. این پرونده یکی از بزرگترین پرونده‌های حقوقی در دنیای خودروسازی است. تو دنیای مدرن بعد از سال 2010 به خاطر قوانین سختگیرانه‌تر، ایرادات ایمنی مربوط به احتمال اشتعال ماشینا خیلی زود شناسایی میشن و فراخوان‌ها به اجرا در میان. اما جالبه که به بدنامی فراری 458 ایتالیا اشاره کنم. تو فقط 90 روز 6 مدل آتش سوزی براش ثبت شد. بعد از بررسی، عاملش مصرف یه چسب اشتعال پذیر تو قسمت موتور شناخته شد. البته مردم عادی تو انجمن‌های خودرویی و شوخی نوشتن خوشحالیم که 140,000 یورو برای ماشین پول ندادیم. یه سری کمپانی هم قبل از رسانه‌ای شدن خیلی زود مشتریان رو به نمایندگی‌هاشون کشوندن تا ایراد رو رفع کنن. مثل BMW برای حدود 1 میلیون خودرو شامل مدل‌های مختلف از سال 2007 به بعد، لامبورگینی برای مدل‌های مورسیلگو و اونتادور، مرسدس بنز بعد از اینکه 51 ارور ثبت شده خطای آتیش تو استارت ماشیناش ثبت شد، برای مدل‌های مختلف فراخوان داد که نوشته شده شامل 1 میلیون خودرو بوده. تویوتا برای همه مدل‌های رفتار تولیدی بین سال‌های 2013 تا 2018 و البته کمپانی‌های دیگه که حریق تو ماشیناشون گذاشته شده و خیلی زود برای رفعش اقدام کردن و تعدادشون زیاد نبوده. یکی دیگه از سایت‌ها بر اساس نوع سوخت آتش‌سوزی‌های خودرو رو طبقه بندی کرده که به این صورته. معمولا آتش سوزی خودرو ممکنه به خاطر نقص فنی، ضعف طراحی و تولید یا کیفیت قطعات رخ بده. از ایراداتی که منجر به آتش سوزی ماشینا میشه، سیستم سوخت رسانی غیر اصولی هست که در جاهایی که امکان نشت دارن، دقیقاً روی قسمت‌های الکتریکی یا پرحرارت طراحی شده باشن. یکی دیگه طراحی غیر مهندسی باک سوخت خودرو و فریم دور اونه که در تصادفات اگه آسیب ببینه ممکنه شعله‌ور بشه. طراحی ضعیف سیمکشی و یا خنک نشدن قسمت‌های داغ در اثر عملکرد دراز مدت هم جزء ایرادات دسته تولید کننده قرار میگیره. غیر از این ایرادات طراحی و تولید، دلیل اصلی آتش گرفتن ماشینا به این 4 دلیل تقسیم بندی میشه: تصادفات، نگهداری و تعمیر بد، دستکاری تو سیمکشی، افزایش دمای بیش از حد موتور.
از اونجا که پیشگیری بهتر از درمانه، واسه اینکه از این مصیبت دور بمونی چند تا راهکار پیشنهاد میدم. اول اینکه حتما بوفه‌دانا رو با لایک و ساب و کامنت حمایت کن. با دقت رانندگی کن تا تصادفات شدید برات پیش نیاد. تا یه ماشین معرفی شد لازم نیست جز اولین خریدارا باشی. اجازه بده بیاد و نقایصش معلوم بشه. از وبسایت کمپانی اصلی ماشینت همیشه اخبار مربوط به فراخوان رو پیگیر باش. بیمه خوبی برای حوادث ماشینت به کار بگیر. حواست به هر جور نشتی و افزایش دمای مشکوک تو ماشینت باشه. اگه خواستی قطعاتی رو تعویض کنی از نمونه مرغوب استفاده کن. کار تعمیرات ماشینت رو به فرد ماهر بسپر. سیمکشی ماشینت رو از حالت استاندارد خارج نکن. مورد بعدی رو خودت تو کامنت ها بنویس. امیدوارم هیچ وقت این قضیه رو تجربهش نکنی. اما حتما تو ماشین کپسول آتش نشانی داشته باش که در مواقع لزوم بتونی به خودت یا دیگران کمک کنی. اگه یه موقع ماشینت آتیش گرفت خیلی زود توقف کن، ماشینتو خاموش کن، ضامن کاپوتو بکش و از ماشین خارج شو. با استفاده از کپسول آتش خاموش کن سعی کن مهارش کنی. اما اگه آتش خیلی بزرگ شد دور شو و یه جا پناه بگیر و با فوریت‌های امدادی تماس بگیر. منتظر خوندن نظرت هستم.